بحث information technology جز موضوعاتی هست که توی امتحان آیلتس میاد. حالا خیلی وقتا توی رایتینگ بوده مطرح شده، توی اسپیکینگ هم عنوان میشه. گاه گداری توی متنای ریدینگ هم ممکنه ظاهر بشه، ولی توی اسپیکینگ و توی رایتینگ احتمال اومدنش خیلی بیشتره، به خاطر اینکه جزء موضوعاتی هست که ما الان به طور روزمره باهاش سرکار داریم. Information Technology یا همون IT جزء زیر مجموعهش Telecommunications هست، پس میشه مکالمه از راه دور. تله یعنی از راه دور، که مسائل دیگه‌ای مثل teleworking یا اصطلاحاً ریموت، این R هست، من تصحیحش کنم، ریموت از راه دور، work یا remote working داریم، و همچنین teleservices، خدمات از راه دور، حالا هر جور خدماتی باشه. اینها با استفاده از تکنولوژی شده که ممکن شده. کامپیوتر داریم، تکنولوژی و تمام این مباحثی که زیر مجموعش قرار میگیره. امروز قراره که با همدیگه شروع کنیم. سلام دوستان، نادیه هستم. به کانال خودتون خیلی خوش اومدید. این کانال کلا در مورد آموزش زبان و آماده شدن برای امتحان آیلتس. پس اگر این موضوعی هست که دوست داری، حتما به کانال سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن که هر وقت ویدیوی جدید گذاشتم حتما مطلع بشی. تا آخر این ویدیو هم با من همراه باش. خب موضوع امروز telecommunications هست و همونطوری که میدونین این جلسه میخوایم کلا در مورد تکنولوژی صحبت بکنیم. قسمت 1/1 سوالهای شخصی که توی تسک 1 اسپیکینگ آیلتس اینها مطرح میشن. Do you have a mobile phone, a laptop computer, a portable بچه میشه قابل حمل, a portable music device ابزار وسیله, an email address. خب پس شما راجع به این قرار صحبت بکنی. How long چه مدته؟ How long have you had it or have you had them? If you need to connect to the internet رو دقت بکنیم با آی بزرگ چون اسم خاصه. چی میگیم؟ the internet. اوکی؟ این رو داشته باشید برای رایتینگ، حواستون به املا باشه. هم با ز میاد هم با آی بزرگ نوشته میشه. What do you use? How long does it take you? چقدر طول میکشه وصل به اینترنت؟ پس چی میگیم؟ How long does it take you to connect to the internet? Okay? بعدیش how would you describe the technology you use? خب پس اون تکنولوژی که داری استفاده میکنی اینو چجوری توصیفش میکنی؟ up to date یعنی چی؟ یعنی update فارسی خودمونم استفاده میکنیم به روزه up to date. dated از تاریخ خارج شده یعنی قدیمیه. state of the art یعنی عالیه، فوق‌العاده. اوکی؟ تکنولوژیش فوق‌العاده است یعنی cutting edge، leading edge هست. cutting edge رو اینجا براتون میذارم، هم معنیشه cutting edge. خب پس یعنی فوق‌العاده جدید، فوق‌العاده نوع highest level of development or technology. alright؟ و مورد بعدی حتی top notch هم اینجا براتون می‌نویسم top notch. اوکی؟ و مورد بعدی این dated رو گفتم به معنی قدیمیه، پس منظور همون old بودنه. out of date هم out of date معادل دیگه‌اش هست که میتونید استفاده بکنید. alright؟ و مورد 5 how do you prefer to stay in touch with people؟ ترجیح میدید چجوری با مردم در ارتباط باشی؟ how do you prefer، ببین چه صورت سوالی. how do you prefer to stay in touch؟ stay in touch with یعنی در واقع ارتباط داشتن با افراد. alright؟ by post با استفاده از در واقع mail، پس میشه نامه. right؟ by post mail، by email، by phone. همچنین به میل نامه snail mail هم میگن. اوکی؟ اگه جای دیدین چون خیلی طول میکشه snail هم که یعنی حلزون دیگه، snail mail هم استفاده میشه. خب تمرین شماره 1/2 listening هست. Listen to a conversation about 2 different mobile phones and say whether the questions below apply to. خب پس conversation گوش میدیم
که در مورد موبایل فون های مختلفه و ما باید ببینیم که این سوال ها به کدومشون میخوره. خب در مورد کدومشون میتونه مطرح بشه. A سمارت فونه، پس تلفن هوشمند. The Optima، بچه Optima حالا اینجا مارکه یا اینکه حالا یک برند خاص میتونه باشه چون با او بزرگ نوشته شده، ولی به طور کلی Optima معنیش تو زبان انگلیسی یعنی برتر، بالاتر، بهتر. و C The Smartphone and the Optima. Alright، بریم ببینیم که چی باید بنویسیم. Which phone، قسمت 1 نوشته is small، کدومی که از اینها کوچولوه؟ ببینید A رو گذاشته compact. compact یعنی فشرده، یعنی کوچیک. پس این لغت رو حتما یاد بگیرید. ما مثلا برای CD میگیم چی؟ compact disk، یک دیسکی که کوچولوه. درست شد؟ خب یا فشرده هست. Which phone is easy to use؟ مثلا ممکنه convenient باشه، خب ممکنه در واقع user friendly. اینا من می نویسم براتون user friendly. هر وقت میخوایم بگیم یه چیزی راحت میتونیم ازش استفاده بکنیم user friendly هست اون اپلیکیشن یا اون دیوایس خاص. Number 3 has normal phone buttons. پس دکمه‌هاش عادیان، معمولیان. چی می نویسیم؟ Number 4 shows a calendar تقویم without being asked، بدون که بهش بگی، right? without being asked همونجوری هست. Number 5 has the most up-to-date technology. Number 6 can obtain، به دست آوردن، can obtain information from the internet. پس میتونه اطلاعات از اینترنت بگیره. خب تمرین شماره 1.3. Now listen again to this audio and next to your answers in 1.2. Write the words that paraphrase the underlined words. همون تمرین، فقط توضیح بیشتر اینجا داده. میگه اونجا داشتی میگفتی به کدوم در واقع ابزار میخوره، حالا زیر این کلمه‌ای که من خط کشیدم توی همین تمرین خودش خط کشیده، یعنی میگه که معادل اینها رو گوش بده ببین چی گفته، معادل اینها، سینونیم اینها رو توی این جای خالی قرار بده که حالا تا آخر درس مرتب اینها مرور میشن. بعد توی تمرین 1.4 میگه که این crossword puzzle، پس میشه چی؟ این جدول crossword puzzle، کامل شدهش اینه crossword puzzle. اینو حل کنید with words from the recording. همون لغت ها رو دوباره تمرین میکنید و توی این جاهای خالی قرار میدید. ببینید user friendly رو اینجا استفاده کرده براتون. alright. خب across پس میشه به صورت افقی و down میشه به صورت عمودی. شما باید بگید که معادلاش چی هستند. خب لغت سختی اینجا واقعا نداره که من بخوام بهتون بگم. screen به معنی صفحه هست، حواستون به املاش باشه. action میشه عمل، purpose میشه هدف و that's it. lغت سختی نداره. بریم سراغ تمرین 1.5. Listen to 5 people speaking. Each one has forgotten the name for something. What is the word they need to use? پس اینها دارن صحبت میکنن، لغت رو فراموش کردن. شما باید بگین کدوم لغت هست که جا انداختن. شما باید توی جای خالی قرارش بدین. alright؟ پس اینم چیز خاصی نداره و آره دارم نگاه میکنم، لغت خاصی اینجا نداره. حالا توی قسمت پایینش میگه که از این لغت هایی که استفاده کردی کدوم دوتاشون پسوند OR گرفت املاشون. پس این تمرین ما ضمن این که تمرین لغت هست، vocabulary هست، تمرین رایتینگ یا spelling، تمرین spelling یا املا هم هست. این یکی اصطلاح رو هم میخوام هایلایت بکنم که حفظش بکنید. I can't imagine what it was like without. یعنی نمیتونم تصور کنم، فرض کنید قدیما وقتی فلان چیز نبود وضعیت چطور بوده. اگر بخوای این جمله رو، همین جمله که به فارسی گفتم، به انگلیسی بگی معادلش همینه، عیناً هم استفاده میشه. خب I can't imagine what it was like. خب حالا کامل شدهش without چی؟ دیگه
انتخاب میکنی، هر چی دوست داری میتونی بقیهش بنویسی. I can't imagine what it was like. نمیتونم تصور بکنم که بهت چی گذشته. یا مثلا در مورد قدیما بدون فلان چجوری میتونستید زندگی بکنید. alright، خب رسیدیم به متن کامپیوترز اند تکنولوژی ریدینگ ما هست که اینجا کلی لغت قراره یاد بگیریم.